سلام، من سینام، 24 سالمه از کل. اومدم اینجا برای فروش ماشینم BMW 530 2020 که 71 کار کرده. بریم ببینیم چی میشه. رسیدیم به پارت دوم خرید ماشین با امید و مهران. امید جان، تو بیش از 20 سال تو کار خرید و فروش ماشینی و الان در حال حاضر فقط ماشین سوپر لاکچری رو خرید و فروش می‌کنی. انگیزت الان برای این ویدیو و خریدن یه ماشینی که قیمتش پایین‌تره چیه؟ خب ببین، من تو چنل آلمانیم یه فرمت دارم به نام امید کاوت، یعنی امید میخره. دقیقاً. و تو این فرمت ما مشتری‌ها با همه نوع ماشین دعوت می‌کنیم به شوروممون. یک، خود مشتری‌ها خب ذوقشو دارن بیان به شوروممون و سعی کنن با من یه دیل بکنن. آره. اینا انگیزه‌شو دارن که به من ماشینشون رو بفروشن و همچنین خودم خب من از روز اول با ماشینای فراری و لامبورگینی اینا بزرگ نشدم و من خودم از خیلی پایین شروع کردم. خب من با ماشینای 1000 یورویی شروع کردم. آره. و من دوست دارم ثابت بکنم که من هنوز بلدم ماشینای پایین قیمتم دیل بکنم، بخرم و بفروشم و من چه ماشین 1 میلیون یورو باشه یا 10,000 یورو، من واسه هر دیل همیشه همون انگیزه رو دارم. و به نظر من این یه تجربه خیلی باحالم هست که ببینید که توی آلمان خرید و فروش ماشین چطوریه. امید جان، یه مشتری برات دارم، یه BMW سری 5. امید بچه‌ها مشتری رو در حد یه سلام علیک دیده، نه با هم صحبت کردن و نه امید ماشین از نزدیک دیده. آماده ای؟ اصلا روش این ویدیو همینه، یعنی ما واقعا هیچ ارتباطی با فروشنده نداریم. دقیقاً. فقط مهران قبل ویدیو مثلا با بعضی فروشنده صحبت کرده، همه کارا رو هماهنگ کرده، ولی نه چونه زدیم با مشتری، نه مثلا میدونیم مثلا وضعیت ماشینش چیه که واسه شما واقعا هر اتفاقی که امروز میفته واقعا 100% واقعیه. و اگه با مشتری بتونیم دیلو ببندیم، تو همین اپیزودم از آخر پولو واریز می‌کنیم به حساب فروشنده و ماشین رو نگه می‌داریم. بهتون نشون میدیم. آره، واریز هم بهتون نشون میدیم. اوکی، جان آماده اید؟ امیدوارم بتونیم دیل اولمون رو ببندیم. Let's go. سلام. خوش اومدی. سینا هستم. خوب هستی؟ امید هستم. خوش اومدی. مشتری امید مشتری مهران. سینا جان، یکم تعریف کن در رابطه با خودت و ماشینت لطفاً. حتما. من سینام، 24 سالمه، از کل دارم میام. اومدم ماشینامو بفروشم اگه بشه. یک سال این ماشین رو خریدم با یارش 2020 530 بنزین هیبرید 72,000 تا کار کرده. این ماشین تصادف نداشته. چک می‌کنیم. همه رو باید با هم دیگه چک بکنیم. صاحب اولش خودم نیستم. صاحب دوم، دست سومم. ولی اینم باید بگم که یک بار این ماشین با خود BMW ملک شده بوده. اوکی. ارث بزیسا خود BMW است. اوکی. یعنی صاحب اولش سال اول آره خود نمایندگی بوده. بعدش دست من دست دوم گرفتمش. سینا جان، من فکر می‌کنم تو هم مثل خودم آلمان بزرگ شدی، درسته؟ نه، 6 سال آلمانم. 6 سال آلمانی؟ عالی. خب بیا ماشینا یه چک بکنیم با هم. 530 ولی موتورش 2 لیتره، درسته؟ هایبرید 2 لیتر 184 اسب بخار انجینشه. آره. و موتور برقیش هم 100 پی اس به خودش اضافه میشه، حدوداً نزدیک 252 پی اس ترکیبیش میشه. 70 اسب بخار اضافه میشه به موتور، خیلیه. آره. ببین مثلا قبلا مثلا اگه میگفتن BMW 530 موتورش 3 لیتر بود همیشه. من الان خودم مثلا BMW 750 است، اونم موتورش 3 لیتره فقط، ولی موتور برقی داره اونم. یعنی دیگه یکم به نظر کلاهبرداری کاری که BMW داره رو مدل ماشین میکنه. دقیقاً. سینا جان، اتوبان زیاد میری نه؟ بله. معلومه. اتوبان زیادم. ماشینا با چند کیلومتر خریدی خودت؟ ماشینو با 58000 تا خریدم. الان 73000 تا شد. تو راه داشتم میومدم 72 خورده ایه. آره. یک سال شده. یه چیز نرمال راه رفتم، نه زیاد نه خیلی کم. ولی تو اتوبان زیاد رفتم. اولین اشتباهی که کردم بابت این ماشین، نرفتم شوتس فولیه بندازم روش. فولیه‌اش نکردم. و الان تمام جای سنگ و اینا روی بدنه ماشین میشه. نداشت؟ یعنی قبلا نداشت اینا رو؟ خیلی تک و توک داشت. از خود BMW خریدم. خوب رفتی. یه خورده حالشو بردی. حالا ماشینو کلا بردی. خیلی حسابی. قشنگ‌ترین خاطرت با این ماشین چیه؟ کجا رفتی؟ قشنگ‌ترین خاطره من از روزی که این ماشین رو خریدم میتونم بگم 1 ماه بعدش من با دخترم دوست شدم. و الانم خیلی خاطره خیلی خوبی داریم. خاطره خوبش اینه که از اول اون کسی رو که دوستش داشتم کنارم بوده، کنار این ماشین. عالی. خیلی خوبه. جان، این چیز دیگه هم نمیتونه بگه چون دوست دخترشون پشت نشسته. بیا ماشینا یه نگاه بندازیم. اولین نگاهی که میندازن رینگاته. باید بگم بهتون که 4 حلقه لاستیک نو هم تازه خریدم بابتش. زمستونی 4 فصله، برای هر 4 تا فصله. زمستونی تابستونی. مهران تو ایران از تایرهای زمستونی استفاده میکنن؟ خیلی کم. من تا حالا ندیده بودم. استانبول هم همچنین. منم ندیدم. منم اینجا تازه شنیدم. خب پس زمستون میشه مثلا تهران اینا هم خب خیلی سرد میشه. به خاطر همینه که ماشینا لیز میخورن توی ایران، تصادفاتشون هم بالا سوزه. ولی فکر کنم فقط ماشینا خارجی. نمیدونم. بچه‌ها شما اگه میدونید تو کامنت ها بنویسید. اینجا واقعا
علامت 4 تا فصل رو زده. می‌بینی اینجا 4 تا فصل روش، مارکش هم بریدرشتاینه، برند خوبیه. 2024 چون اینجا رو دوت نوشته که 11 2024 این هفته 11 سال 2024. دست بزنیم به ترمزای جلوت هم اوکی ان، در حد مثلا 70 80% هنوز خوبن. چون روزی که گرفتم خودشون برام همه این سرویس‌ها رو انجام دادن بعد بهم دادن. اوکی، یعنی این ترمزها الان چیزی در حدود 14000 کیلومتر کار کردن، درسته؟ با رو 58 تا خریدیم. 58 تا گرفتم ماشین. عمرشون تا چند کیلومتره ترمزها بستگی داره. حالا دیگه خب الان بریم مثلا ترمزهای خودش رو 58000 کیلومتر عوض کردن، این رو 60000 تا تقریبا همینش هم درسته. رینگش یکم زدگی داره. زدگی رینگش من فقط میتونم بگم خیلی حساسم رو ماشین. خب ولی خب رینگاشو من نزدم و روزی هم که خریده بودم ندیدم من اینا رو. نداشت ولی خودت هم نزدی. من خودم نزدم، فقط دو تاشو زدم. خانومت بعضی وقتا پیش نیومده که بخوایم با هم دیگه چیز باشه تنها بخواد، ولی با هم دیگه چرا همیشه رانندگی میکنه. اگه نبوده خودت هم نزدی چه شکلی این اتفاق افتاده؟ مال تاپ ماشین قبلیه. پسرا همیشه میگن من نبودم ها. دقت کردی همیشه من خودم 4 بار رینگ زدم. منم همینطور. من حقیقتش من رینگامو زیاد میزنم. اینجا سنگ ها، اینجا همش تو سنگ متصل. یکم اینورتر میرفت حداقل رو کاپوت میرفت. حداقل کل کاپوت عوض می‌کردیم. آره دقیقاً کاپوت رو رنگ می‌کردیم، ولی اینجا الان اینجا هم دیگه باید رنگش کنیم. و کلا شیشه جلو هم پر از سنگه. چیزی که باحال ماشینت ام پاکت داره. ام پاکت. آره 530 ام ایکس درایو هم هست، درسته؟ 4x4. بعد گلگیر راستش سالمه. همه گلگیر رو متاسفانه سنگ خورده. سینا جان قیمت ماشینت بگو. به جای قشنگ ماجرا رسیدیم. 36000 تا. 36000 تا. 36000 تومان؟ 36000 تومان. سینا جان تو اپیزودهای امیدکافت آلمانیمو نگاه می‌کنی؟ همه رو دیدی؟ پس اوکی، پس من می‌دونم سینا همون کاریو می‌کنه که تمام آلمانیان با من می‌کنن. میان تو برنامه و یه قیمت هچلف بالایی میگن چون که میدونم من امروز هدفم اینه که کلی چونه باش بزنم. هم میتونم اینطوری بگم آره، و هم اینکه من خودم داخل اینترنت و اینا نگاه کردم. مطمئنم این همچین آپشنایی که این ماشین من داره رو شما نمیتونید داخل اینترنت ازش بکشی بیرون. باور کن میشه. اگه شما پیدا کردی یه ماشین بی ام و که همینقدر راه رفته باشه، همین با یار ایکس درایو باشه، ام پاکت باشه، رینگای ام داشته باشه، 20 اینچ باشه، 20 باشن، مشکی باشه، کامل مشکی باشه. و اینکه یه چیز دیگه میتونم بگم، پر سنگ و اینا باشه. پر سنگ باشه، دقیقاً. پر سنگ باشه. از آپشن‌های ماشین که اگه بخوام بهت بگم، به غیر از صاف کلوز، کیپ کنه درا و سانروفش و اینا، سقف با سانروفش و اینا، بقیه هر فکری که بکنی این ماشین داره. ولی سقف پانورامیک نداره. شیشه جلوی ماشینم نگاه بکنیم، کلا خیلی سنگ توش خورده، ولی شانسی که آوردی هنوز پاره نشده جایی. این ولی اینجام خوردم. بالام خورده. اینجام خورده. کلا خورده دیگه این ماشین. این جلو چیه؟ باک ماشین نیست، درسته؟ اون برای شارژ کردن برقشه. چقدر شارژ داره هنوز؟ الان فکر کنم 20% 24% داره. من خالیش می‌کنیم واسه. حتما. چرا که نه؟ آمی جان رینگ عقب سمت راست و چپش زده شده، بعد چپش بد زده شده. من نمیدونم این رینگ با زدگیه یا این زدگیه که هنوز یکم رینگ بهشه. این چه اتفاقی افتاد؟ اینو روز اولی که رفتم خریدم این به این شکل نبود. این انگار خود بی ام قبلا یه همچین اتفاقی افتاده بوده برای ماشین، خود بی ام گرفته بوده درستش کرده بوده. این به مرور زمان رنگش رفته، بتونش کردن. متاسفانه من این اتفاق فکر کنم برام بیشتر تو این چند وقت پیش که برف و بارون و اینا اومد بیشتر چون تو برفام رفتم. نمکایی که روی برفا میریزن خیلی آسیب میزنن به رنگ و اینا. بعد همیشه زود بشوری و به اون دلیل بوده که میدونی از کجا میفهمی که روی این رینگ کار شده؟ غیر از اینکه اینجا میبینیم که رنگش دیگه داره میره. از کجا؟ اینا که رنگ میشن این جاش دایرهش کلوفتر میشه. آره. چون که نمیتونن اوریجینال درش بیارن. اینجا یه دقت کن، میبینی درست میزون نیست اینجا. میبینی نقره ای با مشکی، از اینجا میفهمی که اصلا کلا روی این رینگ کار کردن دوباره. ترمزهای عقبت هم مثل ترمزهای جلو هنوز اوکی ان. بریم عقب ماشین نگاه کنیم. ببین الان تو نور کلا میبینم که تو ماشین رو همیشه میبری کارواش. با دست نمیشوری. پلیش هم هیچ وقت نمیزنی. نشده پلیش بزنی ها. معلومه می خط و خشا رو میبینی همه جا رو ماشین. اینا از کارواشن. البته ماشین یه پلیش حرفه‌ای که بخوره همه اینا میرن دوباره. ولی خوبیش اینه که تا حالا پلیش نزده. یعنی رنگش هنوز نمیدونم خوبه یا بده، ولی خب دیگه رنگش الان دیگه ضخیم‌تره اورجینال. من اگه ماشینم دوبار پلیش بزنم رنگش کلا میره. آقا تو ماشینت جارو برقیه. همینو می‌خواستم بگم. دقیقاً. آخه ماشین نیست. اصلا یه یاری پیدا کردم. از خودت بهش بگو من ماشین رو چک می‌کنم. باشه حالا ببین اگه سر قیمت کمک کنه. نه واقعیت رو داریم میگیم. ماشینی که صداشو نشنوی چه فایده‌ای داره؟ ببین ماشین من جارو برق
بچه‌ها بیاد اینجا رو ببینید. این چیه؟ این چیه؟ این چیه؟ اوکی یه چیزی بهش نشون بدیم که ماشین خودش نداره، موتور. نگاه کن BMW رو همیشه باید 2 بار کاپوتشو بکشی، یه بار دو بار که کاملا باشه. اینجا موتور 2 لیتره توین توربو 4 سیلندر فقط 4 سیلندر. فقط 4 سیلندر. امید جان یه نکته جالب، این درچه گازا رو ما می‌زدیم تو شرکت تو خودت تو برلین. آره شغلی که قبلا داشتی. آره اینا رو ما می‌زدیم، یعنی قشنگ همه رو من برات باز می‌کنم می‌بندم. یادت قبلا مثلا رو ماشینا چک می‌کردم مثلا ماشین آب روغن و اینا قاطی نکنه. آره این روزا دیگه این چکا رو نمی‌کنن. دیگه نیاز نیست، اینقدر همه چیزش کامپیوتری شده دیگه. ولی همه چیز تمیزه. همه چیز تمیز به نظر میاد. از بالا نشگی نمی‌بینیم، حالا بعدا از پایینم شاید بتونیم نگاه بندازیم. باید بگم هنوز ماشین گارانتی هم داره. اوکی. فکر کنم 2 ماه دیگه هنوز گارانتی داره. اوکی. برایش دیگه گارانتیش دیگه از بین میره دیگه، چون گارانتی بود که روزی که رفتم خریدم از خود BMW خودش برام روش گذاشت. ببین این پیچ‌های جلو رو که چک بکنی همیشه میتونی مثلا تشخیص بدی حالا جلوش باز شده یا نه، چون که اگه بالاخره این پیچ‌ها رو باز و بسته کرده باشن می‌بینی جا پیچ گوشتی و یکم، ولی اینا همه خیلی ببین یکی پیش یکم اینجا اینا رو می‌بینی امید جوش شده، اینا بعد میشه چک کرد. همه چی عالیه، فقط یه چیز افتضاح. ببین چیش؟ قیمتش. اجازه داریم صندوق عقب تو باز کنیم؟ بله چرا که نه. اوکی اینو خودت گذاشتی اینا توش؟ خودم گذاشتم چون میگم آدم تمیزیم، ارزش قائلم برای ماشینم. فقط اولین ارزشی که قائل نبودم این بود که ماشین نرفتم فولیه کنم. همیشه میگم واقعا آدم اقلا مثلا موقعی که زیاد خرج پول یه ماشینو میده اقلا جلوشو فویل بکنه، ضد سنگ و اینا حتما بزنه رو ماشینا. حتی واسه ماشین 20 هزار یورو هم ارزششو داره که تو البته خیلی بیشتر از این پولشو دادی. کی بود 2 سال پیش؟ من 1 سال پیش یک سال پیش خریدی ماشینو؟ 1 سال پیش من 1 سال پیش این ماشین پای من تموم شد 40000 تا. 40000 اوه دیگه یه 15 تا ضرر می‌کنی امروز می‌فروشیش 25 تا. بعد 1 سال راست میگه مثلا 4000 تا بگم ماه 1000 تا چیه بابا؟ 25 تا 25 تا اوکی؟ آره. دید؟ نه. 25 تا رو بگو آره. خرج مهرانم بعد بدم از برلین اومده تا اینجا که امروز ویدیو رو واسه ما بگیره. 20 تاش برای من. آره. آخه مسئله یه چیزه. الان ما 25 تا بدیم چه ماشین دیگه میتونی سوار شم؟ با 25 تا؟ من بگم مثلا ماشین 25 تا دیگه میذاری روش چیز باحال می‌خری. ماشین بعدی چی اگه بخوای ماشین بگیری؟ اگه بخوام واقعیتش رو بگم ترجیح میدم فعلا ماشین سنگین دیگه برنامه. اوکی. به خاطر اینکه استفاده آنچنانی نمیتونم ازش ببرم الان. اینجا بیشتر تو آلمان باید کار کنیم. خیلی چیزا مهم‌تره. به نظرم پول جمع کنیم، خونه بخریم دقیقاً. بتونیم مسافرت‌های درست حسابی بریم. به جای که ماشین داشته باشیم. ماشین داشته باشیم ماهیانه ازش یه قدری داره میره. حالا چه ماشین قسطی باشه، چه نخریده باشه، چه هر چی. پول بنزینش هست، بیمه‌اش هست، استهلاک خود ماشین هست. بدش بره. ولی 25 تا کم نیست واقعا. نه خوبه حالا اصلا 24 تا 25 تا بدش بره. ثانیه‌ای از قیمتش میره. دقیقاً. خب امید جان اولین چیزی که من اینجا دیدم این چیه؟ یه خط دوباره. دیگه ببین ماشین دست 2 هفتاد خورده راه رفته دیگه انقدر نمیتونیم باید در نظر به این بگیرید. چیزای ریز و پیز و اینا دیگه گیر بدیم. باشه رینگ عقب. این رینگو خودم زدم. اینو خودت زدی. اینو بالاخره خودش زده. بچا مرد واقعی. اینو واقعا خودم زدم. بریم توش رو ببینیم. عقبش نسبتا نوعه. کم آدم نشسته عقب ماشین فکر کنم. فقط جلوی ماشین 2 نفر. خودم و خودت و خانومت. پارتنرم. ولی این که سقف پانورامیک نداره یکم دلگیره. آره. یکم دلگیره. بهش فکر کردم گفته بودم مثلا روزی که خریدم دوست داشتم ماشین رو نگرش دارم. آره. یه مدت طولانی. می‌خواستم برم رو سقفشو کهکشانی کنم مثل رویز رویز. پیدا هم کردم ولی قیمتی که بهم گفتن یه خورده بالا بود. استارلایت بزنی؟ استارلایت. ارزششو نداره. اتفاقا به نظر یکم بی کلاستر هم میشد ماشینت. خوب که نکردی این کارو. چون که به بعضی ماشینا میاد، به بعضیا نمیاد. به نظر آدم بیاد رو سقف BMW 500 این کارو بکنه دیگه. آره. ولی مثلا برای من سقف شیشه‌ای اگه نداشته باشه ماشین نوگو. حالا فقط میخواد بگه تسلا داره. نه فقط دوباره میخواد عنوان کنه تسلاش داره. تسلا سقف شیشه داره. بوگاتی تو داره؟ بوگاتی من بوگاتی داره؟ نه. نداره. خب پس دیگه حرف نزن دیگه. تسلا نه ولی خیلی خوشگله تو ماشینت. یعنی واقعا من دوست دارم توش میشینم. حس خوبی بهم میده. عین نوع 0 کیلومتر عقبش. بریم جلوشو چک کنیم. ببین 4 تا رینگو که بخوایم عوض بکنیم یه چیزی در حدود 1000 یورو خرجشه. 4 تا رینگو بخوایم درست بکنیم. دونه 250 تا. بچه‌ها تو کامنت ها بنویسین که شما اگه تو ایران رینگو میزنین تو ایران چقدر خرجه یه رینگ یا خرج 4 تا رینگ. ولی یه چیز بهت بگم رینگ جلو سمت راستش سالمه. یه کوچولو خورده خودم میگم. این تعمیر شده؟ نشده. اونو خودم می‌بینی فرمش یکم قوس داره اون پایین. ولی اونم به خاطر رنگشه که خوب رنگش نکردن. دوباره بخوای رنگش کنی اینم سخته روش در بیاری. آوردن دقیقاً. BMW ایندیویدوال و
کلا شاید آدم بتونه مثلا رینگاشو اصلا کامل مشکی بکنه. خوشگل بچه‌ها میشه. که منو فالو دارن میدونن من عاشق رینگ مشکی ام. ولی به نظرم این باحاله. من مثلا اگه من بودم به این الان ترمزاش آبی ان چون که ام خب ام مثل AMG تو BMW خب ام ترمزا رو همیشه آبی میزنه ولی به نظر چیزی هم که باحال آدم رینگا رو مشکی کنه و ترمزا رو قرمز. اینم قشنگه راست میگه. خب بریم جلوی ماشینا یه چک بکنیم. البته بعدا باید تنظیم یه معاینه بدنی حرفه‌ای هم بکنیم ماشین تو، یعنی ببینیم با دستگاه واقعا چک بکنیم ببینیم رنگ شده رنگ نشده. تو میگی هنوز هیچ جاش رنگ نشده؟ من روزی که ماشینا خریدم من کافترگرامو دارم قرارداد خریدم داخلش همه چیز عشق شده که اصلا نه جایشو لاک زدن نه جایش تصادف داشته. خودم هم تا الان البته مثل رینگت نباشه نه که بگی نبود خودم هم نکردم ولی این دوتا رو از اولش گفتم خودم کردم. ببینیم توش یه چک بکنیم بشینیم. حتما. کیفیتش بالاست. این چرم BMW واقعا خوبه. تو درا ساوند سیستم هارمان کاردون، این پایین این بالا ناویگاسیون داره ماشینش. کنسول وسطش هم عالیه. کارپلی داره. چیز جدیده. اپل کارپلی داره. صندلیاش 24 حالت است. یعنی کاملا برقیه صندلیاش. فرمونم ام اسپورت برقیه. گرمکن فرمون، صندلی گرمکن. اینجاش هم سریع صندلی هم اینطوری تنظیم میشه. عالیه. دوربین 360 درجه. کارپلیش با کابل یا بدونه؟ بدون کابل. بدون کابل. عالی. بلند. سرویس همیشه ماشینا سرویس بردی؟ همیشه ماشین سرویس رفته. چک بکنیم تو کامپیوتر خود ماشین. ببینیم که سرویس رو توی کامپیوتر نشون میده یا نه و ماشینش امید 73200 رفته. اون 200 هم که شده الان از کل اومدن باش. اگر از زیر 8 اونو کم میکنه ولی 73 تا رفته. آره. هفته 1 2025 71000 کیلومتر. 10/7 2023 تو 54000 کیلومتر. این موقعی بوده که تو خریدی ماشینو؟ خریدم. آره 1 سال و نیم تقریبا میشه. نه 10/7 من ماشینمو نگرفتم. اینجا نشه 10/7 2023 این ماشین با 54000 کیلومتر سرویس شده ولی. آره ولی سرویس شده ولی دست من نبوده بازم. تو کی گرفتی؟ 2024 برج 3 بود گرفتم. برج 3. آخر برج 3 اوایل برج 4. یعنی صاحب قبلیش این کارا رو کرده. قبلش 2022 2021 2020 با 5 کیلومتر ها 16 6 2020 5 کیلومتر این ماشین داشته. یعنی این اون تازه به دنیا آمده بود ماشینت اون. نه چیزش خوبه همه چیزش هم با پیش BMW انجام شده. یعنی تعمیرگاه معمولی نبردن ماشینو. یه چند وقت پیشم حدود یک ماه و نیم پیش اگه اشتباه نکنم روغن بقمزش هم تازه با خود BMW سرویسش کردم. روغن ترمزش. عالی. 25 رو نیمش کنیم و 26ش بکنیم دیگه. چه خبره هم تو 500 تا میری بالا از تو ضرر من میدم. از کیسه خلیفه میبخشه. اما 25 رو نیم حرف این گوش نکن. میدونستی قبلا BMW سری 5 ماشین مورد علاقه من بود. بعد یه بار می‌خواستم سری 3 بخرم 13000 تا بس فکر کنم 5 سال پیش پولم نرسید و رفتم یه دونه هوندا سیویک گرفتم. الان صدای شارژ داره میاد. این ماشین روشنه. باتریشه دقیقاً. الان رو باتری خودش روشن میشه. اوکی. این صدای موتور. بالاخره صدای موتور رو شنیدیم. اینا رنگشون عوض میشه؟ رنگشون عوض میشه. آره رنگ بندی داره. رنگ بندی داره عالیه. این رنگی که ولی خودم برای ماشین تعریفش کردم. نورمال روی هیچ BMW وجود نداره این رنگ. این رنگ آره سه رنگ اصلی خود BMW است. یعنی اون امشه. آره. شغل چیه سینا جان؟ میخوای بگی یا نمیخوای؟ آره چرا که نه. من الان در حال حاضر توی شرکتی ام به نام دورماکابا دارم کار میکنم. داریم هکلاپ‌های در میسازیم. برای در و ایناست. در خونه یا در ماشین؟ برای درهای ورودی یه آرامبندی وجود داره. ما اونا رو داریم درست می‌کنیم. قبلش کجا بودیم؟ قبلش تو شرکت دویتساگه بودم. امید. بله. یه چیزی حالا بهت بگم. بگو. سینا قبلش تو شرکت دویتس بوده. دویتس که تراکتور میسازن. دریچه گاز شرکتشون رو ما می‌زدیم. واقعا؟ تو برلین. منم می‌بستم رو خود موتور. یعنی اصلا شما قبلنای رابطه‌ای داشتیم بدون اینکه بدونی. حالا سینا جان قبل اینکه بریم سوار ماشین بشیم یه قیمت یکم جدی‌تر به ما بگو. 36 تا که خودمون میدیم. من اگه مثلا 36 تا قرار بود ماشین رو بخرم خب حتما بعد دست کم 40 تا بتونم بفروشم این ماشین. 40 تا پول ماشین نیست. حالا یک سال پیش 40 تا پول ماشین. ولی اگه من خواستم پریوات اگه می‌خواستم کارو بکنم رنج قیمتیش بین همین 34 تا 36 تا. شما هم دوستان روش سود بکنین ولی میگم یه جوری باید نباشه که من هم خیلی بابتش ضرر بکنم بعد یک سال سوار شدن و بتونم حداقل یه پولی داشته باشم اگه بخوام یه کاری دیگه باش انجام بدم با اون پول. الان قیمت جدید چیه؟ قبل از اینکه بریم دور بزنیم بعدش بریم دور بزنیم چک کنیم اگه اوکی بود برمیاد. 34 تا 26. حالا بیا نمیتونم. یه دور میزنیم نه امید وایسا. بچه‌ها میخوام از دید سینا بخزین. همین الان خودش گفتش که من اگه می‌خواستم ماشین رو شخصی بفروشم 34 تا 36. بعد گفتش نه شما باید یه سودی ببرید. بعد میگیم قیمت چنده؟ میگه 34 تا. خب بعد اون سوده تو چیه مثلا؟ خب شما 37 تا 36 تا میتونید بفروشینش؟ نه دیگه نمیشه. فروش نمیره. فکر نمی‌کنم. فروش ماشینو تو مایه‌های 32 تا 35 میسنجم. حالا بعداً باید دقیق‌تر چک بکنم ولی حدوداً فکر می‌کنم تو این مایه‌ها باشه. باید ببینیم چی میشه. باید شما نگاه کنید ببینید من درست میگم یا
میگم. نه چی خوبه از آخر اگه هممون ناراضی بودیم یعنی قیمت اوکیه. اگه هم تو ناراضی بودی هم من ناراضی بودم از اون قیمتی یه که خورده شما ناراضی باشی یه خورده من. دقیقاً. اوکی. بریم واسه تست درایو ماشین. من شروع کنم امید. تو شروع کن. دورش اول بزن من بزنم بس شما. خب آقا بریم برای تست درایو BMW سری 5. آقا اول از همه 252 اسب بخور درسته؟ 252. 184 به اضافه برقیش بله. میشه با هم دیگه 252 تا. ولی 184 است. 52 اسب بخور. اوکی حس میشه امید. آره خیلی شتاب داره موقعی که گاز میدی. فکرش اصلا نمیکردم. چرا؟ چون که خب این 250 تا زیاد نیست ولی خب نه الان شتابش کمه ولی نه همون اول که سوار شدم شتابش خیلی زیاد بود ولی ماشینیه که مثلا هم برای کسایی که شتاب اولیه‌اش خیلی خوبه سوارش خیلی خوبه خیلی نرمه امید یادت میاد قبلا مثلا ماشین قدیمی می‌خریدی فرمون رو تست می‌کردی ببینی ماشین صاف میره آره البته اینم بعد امروز هم بکنی هنوز خب من الان دارم انجام میدم صاف داره رانندگی می‌کنه هیچ مشکلی نداره دیگه ولش کن ماشین به چپ میکشه یه ذره با فکر کنم مختار خودش شیب جاده هم هست الان داره صاف میره این طبیعیه من پشت تو هم من سمت حقم بحث پول که میشه هر چی من گفتم دیگه نه 18000 یکم اکسیژن بهمون برسونین این عقب خب بگوزم نه ما اکسیژن نمیشه اون گاز سمنه صندلی خنک کن ولی نداره نه اوکی امید جان یه 5000 تا کم کنی آپشن نداره خنک کن نداره سقف ماشین تیره است از لحاظ خوبه چون که شیکه از لحاظ خب میگن چون که سقفش پانورامیک نیسته شیشه نیسته یکم دلگیره آره سواریش عالیه ماشین کمکاش اوکیه به نظر من همه چیش اوکیه داخل کابینش هم تمیزه حالا یه مقدار خط و خش داره ولی خب یه چیز طبیعیه دیگه ماشینی که آقا 70000 تا رفته ماشین خودم 80 تا رفته ولی خیلی وضعیتش داغون‌تره یعنی کلا پر خط شمال هم رفتی با ماشینه آره سینا دیگه از کل رفته تا سر کارشو برگشته فقط قطب جنوب و شمال و این ورا اون ورا چطوره؟ شتابش توی سرعت بالا خیلی پایینه ولی توی سرعت پایین مثلا شتاب اولش زیادشون از موتور برقیش هم استفاده میکنه اوکی آقا من تست درایو انجام دادم سوئیچ که روشه مگه چیزی پیکانه مگه سوئیچ راننده یعنی سوئیچ انگلیسیه سوئیچ من فکر کردم سوئیچ بود بچا تا الان ایرادایی که گرفتیم 100% اوکی بودن ولی خب سواریش اوکی بود و به نظر خودم من ماشین اگه ببینم میتونم تشخیص بدم به نظر خودم ماشین تصادفی نیست شاید عقبش خورده باشه ولی به هیچ عنوان جلوش آسیب ندیده و چون که شاسی همه چیش اوکی بود من همه چی رو حس کردم قشنگ من حس میکنم حس کردنم خیلی خوبه بعد اونجا الان این حرف تو تایید میکنم که میگی سرعت بالا شتاب نداره آره بخاطر که ماشین سنگینه واقعا چون هم باتری داره هم موتور آره دیگه ببین ماشین سنگینه و اون موتور برقی از 50 به بالا خاموش میشه بعد تو سرعت پایین همزمان با هم دیگه فعال میشن جفتشون تو بازم فعال بشه خیلی تاثیر کمی داره دقیقاً ولی الان مثلا شتاب اولیه رو تست کنم خیلی خوبه شتاب اولیه این خوبه آره این خوبه ولی بالای 50 دیگه شتاب مناسبی نداره ترمزاش ولی یکم دیر میگیرن یه سوال قبل از اینکه سوار این ماشین بشی سوار چه ماشینی بودی خودم پشت فرمون BMW 750 نشسته بودم چون که راننده‌ام مریضه قبل اونم سوار بوگاتی بودم پس فکر میکنم به خاطر اینه که خیلی چیزا فرق وجود داره شتاب اولیه مثلا یا ترمز بوگاتی که خدای شتابه دیدیش امروز نه اصلا ندیدی؟ نه تو نمایشگاهتون؟ آره اتفاقا همزمان موقعی که تو رسیدی فکر کنم ما هم با بوگاتی برگشتیم اونطوری چرا دم در دیدمش آره دم در دیدمش واقعا یه چیز باور نکردنیه ماشین آرزوهات چیه من سال 2019 اومدم آلمان کلا از بچگی عاشق BMW بودم از 2019 که اومدم تو آلمان داشتم فقط به این فکر می‌کردم یه روزی کار کنم زحمت بکشم تاش اون ماشینی که دوست دارم رو بخرم و همین ماشینی که الان سوارشیم داریم رانندگی می‌کنیم باهاش حالا دستمه همیشه عکسش پس زمینه گوشیم بود همش بهش نگاه می‌کردم گفتم پس اون روز کی میرسه که من این ماشین رو بخرم ولی دمت و یه روزی رسید عالی. واقعا به خودم افتخار میکنم که واقعا زحمت کشیدم سختی داشت ولی آخر برش رسیدم بهش ولی پیشرفتت خیلی خوبه از 2019 اومده آلمان امید بعد تو این 6 سال خیلی خوب پیشرفت یه کار خوب ماشین خوب ان شاءالله که همیشه موفق باشی بس بریم رو قیمت ماشین اینجوری صحبت کنیم ولی اون قیمتی که شما میگین اصلا کدوم قیمت من گفتم 26 نه من 25 نیم گفتم مهران گفت 26 500 تا خود مهران گفت من از جیبم میذارم واقعا مهران 500 تا از جیبت آره 26 500 تا از جیبش بمونه من میکنمش 26 26 و نیم 26 و نیم نه هنوزم نه پس کی میگی آره حالا به نظرت با تمیزی ماشینم آپشن روزو داره تا اونجا که میخوای اگه بخوایم باهاش گاز بدیم درست شتاب اولیه نداره ولی میتونیم بهش گاز بدیم به ماشین راحتیه همه سرویساش انجام شده چقدر بهت بدیم که راضی باشیم همون 33 تا
33 ماشین شاید فروش بره رو 33. واقعا بیشتر فروش میده. فکر نمی‌کنم ولی چک می‌کنم. ما الان باید بیایم اول بدنه ماشین رو چک بکنیم ببینیم واقعا که رنگ نشده باشه. تو ایران ماشینی که رنگ می‌خوره واقعا دیگه دوستش ندارن یه جورایی. شنیدم. منم به دلم نمیشینه دیگه اون ماشین. مثلا اگه الان بهت بگن مثلا کاپوت ماشین رنگ شده دیگه به دلت نمیشینه. دیگه به دلم نمیشینه. خب همین مشکلی دیگه. ما الان باید تمام جلوی ماشین بگیریم رنگش کنیم واسه فروش. اونجا که همش سنگ زده دو تا گلگیر جلو، سپر جلو، کاپوت جلو باید رنگ بشه. چون که واقعا دیگه خب هر کی که الان بیاد مثلا 30 تا 33 تا پول این ماشین رو بده، خب دوباره خودش انتظار ماشین خیلی خوب داره. خب یعنی جلوشو رنگ کردن یه چیزی در حدود دیگه دست کم ارزون تر میشه 2000 یورو. رنگاش هم درست کردن 1000 یورو میشه 3000 یورو. قراره کل جلو رنگ بشه؟ آره 2000 یورو. آره شیشه ماشیناتو عوض نمی‌کنیم ولی اونم در نظر بگیر که دیگه خیلی زدگی داره. به احتمال زیاد دست صاحب بعدیش این شیشه بالاخره دیگه خراب میشه. چون که هر چی بیشتر سنگ توش بخوره از ضخامت شیشه کم میشه دیگه. کم میشه تا یه شیشه بخوره یه سنگ دیگه بخوره توش یا همین سنگا که الان خوردن توش پارگیش یکم بیشتر بشه تا دیگه شیشه خراب بشه. خب سینا جان برگشتیم به استودیو و الان قراره که ماشین رو از بیرون یه چک کلی کنیم. رنگ، بدنه، ببینیم که آیا ماشین اوکی هست یا نه و برای این کار بچه‌ها ما یه متخصص داریم که مسئول تعمیرگاه امیدم هست جناب آقای سرکان. Alles gut? Gut bei dir? Danke. بچه‌ها سرکان ترکه ولی خب آلمانی هم صحبت میکنه و فارسی بلد نیست. الان قراره که سرکان ماشین رو کلا از بیرون و داخل چک بکنه و سرکان تا الان بیش از 1000 تا ماشین رو برای خرید و فروش چک کرده. Let's go. Wie viele Autos hast du bis jetzt kontrolliert insgesamt in deinem Leben? In meinem Leben? Ja. Über 600. Über 600. بچه‌ها من گفتم 1000 ولی بیش از 600 تا ماشین تا الان چک کرده. Wir messen erstmal deinen Lack, ob wir Nachlackierung haben oder ob der nachlackierungsfrei ist. Okay. Weil bei uns ist nachlackierungsfrei schon wichtig. Du hast Steinschläge, das sieht man. Also wir hatten keinen Lackschutz, aber das ist jetzt nicht ganz so schlimm. Originallack ist immer grün und wenn wir irgendwas nachlackiert haben, wird es rot. قشنگ همه جا رو داره چک میکنم. ایول. Bis jetzt sieht das gut aus. تا الان همه چیز اوکیه؟ Das Dach ist auch okay. اوکیه؟ Aber du siehst hier viele Kratzer halt, ne? Das? Von der Waschanlage. Von der Wäsche, richtig. Bis jetzt sieht Okay. alles gut aus. Also mit Perfekt. dem Gerät ist jetzt alles nachlackierungsfrei. Ja. Aber vorne kann man nicht machen, ne? Weil es Kunststoff ist. Nein. Aber was machen wir? Wir kontrollieren das jetzt. Weil Womit? wenn wir mit Licht, wenn wir es nachlackieren, Ja. haben wir eine Lackkante. Oder wir vergleichen jetzt, wenn du hier runter gehst, wir vergleichen jetzt die Steinschläge. Achtung, wir vergleichen die Steinschläge mit der Haube. Ja, Okay. wenn die Haube vorne die Steinschläge hat, dann haben die Scheinwerfer auch die Steinschläge und die Stoßstange auch. So, wenn die hat Steinschläge, das sieht für mich nachlackierungsfrei aus. Dann gucken wir an den Kanten, ob wir eine Lackierkante haben. Spürst du auch, wenn du so machst? Okay. Also eine Lackierkante. In Ja, dem Fall ist es stimmt. die Originalkante. چه جالب بچه‌ها چون که جنسش از پلاستیکه نمیشه با اون دستگاه تشخیص داد ولی خب با چشمش راحت میتونه ببینه چون اگه اینجا آسیب دیده باشه خب نمیشه که این پای نو باشه. Auch nicht lackiert. اوکی اینجا هم رنگ نشده. Auch zum Beispiel, wenn die Bauteile demontiert werden. یا Bei der Montage machen sie auch manchmal Fehler. یا Dann hast du hier die Spaltmaße, die stimmen nicht. اوکی Und daran siehst du es dann auch. Aber sieht das, perfekt aus, ja, ne? das sieht perfekt aus. Das sieht gut aus. رنگ ماشین اوکیه به جز اون چند تا خسارتی که حالا جلوی ماشین داشت. Aber ansonsten hast du überall die Originalteile, die Embleme, die Logos. Die Felgen haben jetzt quasi. Ja. Du siehst auch zum Beispiel, mit diesen Reifen wurde sauber gefahren. Das Ich würde heißt- sagen, im Gesamten wirklich 9 von 10 Sternen insgesamt. Wir sagen Gebrauchsspuren. Ja. Das war's. genau. بچه‌ها سرکان واقعا تو این کارا خیلی زرنگه یعنی واقعا مو رو از ماست میکشه بیرون خیلی وارده. خب ببین همه چیز اوکی بود ماشینت نه 9 از تصادفی 10. 9 از 10 رنگش با رنگاش هولوش 3000 یورو هزینه نشه که بخواد تعمیر بشه. بچه‌ها همه حرفایی که زد کاملا درست بوده ماشین تصادفی نبوده رنگ نشده و همه چیز ماشینم اورجیناله. حالا ماشینم تست کردیم بریم سراغ قیمت گذاری با امید. خب امید جان ماشین عالی بود 9 از 10 جایش رنگ شده تا نه همش عالی. رنگش همه چیش عالی. اوکی. فقط در شاگردش اونجایی که دستگیره در و اینا هست یه ذره خط داره که اونم چیز طبیعیه. اوکی. همون چیز دیگه پلیش سرکان گفته پلیش میخوره خوب میشه. راجع به رنگ بیرونش 9 از 10 کاملش عالیه با یه پلیش اوکی میشه. فقط اینکه جلوش کاپوتش اینجوریه گفت از 1500 تا شروع میشه. بخوای تعمیرش کنی از 1500 شروع میشه. من دو تا کاپوت و گلگیر و رینگام گفتش که بین 250 تا 400 یورو بابت هر کدوم دونه. من از 4 تا رو میگم 1000 تا درست بود تقریبا. بعد با CNC درست شه. آره. خب یه ستای خرج داره. بریم واسه قیمت ماشین. اوکی. بریم حالا سراغ قیمتش. ببین من خودم مثلا حدوداً همیشه میتونم یه ماشین رو بسنجم بگم مثلا ماشین تو مایه‌های انقدر تا انقدر. خب ولی بالاخره ما هم همیشه باید بازارم چک بکنیم چون مثلا الان باز قیمت‌ها خیلی سری دارن میان پایین تو بازار. چطوری چک می‌کنی بازارو؟ خب ببین هم تجربه خودمه. خب که مثلا میدونم اوکی خودم قبلا یا در حال حاضر این ماشینا تو چه مایه‌ای خرید و فروخته میشن و همزمان خب باید بریم آنلاین تو سایت‌های ماشین
که ماشین خرید و فروش میشه درست چک بکنیم. هر کشور خب سایت‌های خودشون رو داره. ما تو آره. آلمان اکثرا تو موبیل دی نگاه می‌کنیم. بعد الان مثلا سوالی که برای من پیش میاد اینه که مثلا الان اگه یکی از بیننده‌ها خودش بخواد قیمت رو چک بکنه فقط کافیه وارد مثلا یه سایت بشه، سایت خرید و فروش ماشین، مثلا اون مدل ماشینی که میخواد با اطلاعاتی که میخواد وارد کنه و ببینه چند تا از اون ماشین توی آلمان هست و اینجوری قیمت بیاد دستش. حالا ما قدم به قدم میریم جلو. ما میگردیم دنبال BMW سری 500. الان نمیزنم 530، میزنم سری 500. آره. دنبال لیموسین، چون که ما تو آلمان خب کاراوانش هم داریم کمبیشو، ولی این خب لیموسینه باحال‌تره. این ماشین 2020. آره. من از 2019 میگردم. ماشین زینا 72000 تا 73 تا رفته. من میگردم تا 100000 کیلومتر. اوکی. خب مثلا خب دیگه اینا ماشینی که 70 تا 60 تا 80 تا راه رفته باشه تقریبا یه قیمت دیگه زیاد فرقی نداره. بنزینی ماشینش آره هیبریدیه در اصل. هایبریده 250 اسب بخار به بالا. اسب بخار حداقل 250. و ماشین سینا خب 4x4 یعنی اینم باید بسنجیم در نظر بگیریم چون که خب ایکس درایو دیگه. ایکس درایو واقعا اوکیه باحال. ارزش خودشو داره و میبینیم که تمام این فیلترها رو که بزنیم 47 تا ماشین بیشتر نمیمونه. اوکی. خب این ماشین البته یه چیزم هنوز داره که اونم باید در نظر بگیریم. ام اسپورت. الان فیلترمون خیلی کوچیک شده. این الان دیگه فقط 27 تا ماشین بیشتر نمونده. ولی این حدوداً درست اون ماشینیه که سینا داره. حالا یواش یواش باز فیلترمون رو میتونیم بازترم بکنیم که یکم بیشتر بازار رو بتونیم چک بکنیم. ولی حالا ببینیم با تمام این فیلترها که خودش سینا میگه ماشین مثل من گیرتون نمیاد و اینا، ببینیم قیمت بازار چیه. اولین ماشین این بالا از یه شخص خصوصی آگهی شده 20 51000 تا راه رفته 34000 تا. ام اسپورت هم هست. رینگاش هم دقیقاً لاین ایکس درایو یعنی 22000 تا هم کمتر رفته 51000 تا کمتر رفته. توش شکل ماشین سیناست. بعد کنسول وسطش فرق داره. برای سینا نقره‌ای بود، این مشکیه. اینم 3 تا صاحب داره. نسبتا صاحباش زیادن. 3 تا صاحب این صاحب بعدی خریدار میشه 4.5 یکم زیاده. اینم باید در نظر بگیریم. ولی خب هم داره تا این ماشین دست یه شخص خصوصیه جنوب آلمان. از کد پستیش می‌بینیم که تو بایرن. اوکی. حالا زنگ بزنی حتما خب قیمتم میاد پایین دیگه. 32 33 تو این مایا. ماشین بعدی 35 و 590 2019 95 تا کار کرده. بعد ماشین بعدی 2020 82 تا راه رفته 35 و 900. اوکی. بعد رینگش فرق داره. رینگاش حتی باحال‌ترن به نظرم. تو اون رینگایی که رو ماشین سینا هستن. به نظرم رینگای ماشین سینا باحال‌تره. باز آگهی کم چک می‌کنیم می‌بینیم که ماشین جایی که آگهی شده واقعا معتبر نیست. می‌بینید دور تا دور ماشین. آره. چه جاییه؟ یعنی دست نمایشگاه معتبر نیست. ماشین‌های بعدی دیگه میرن تو 36 و 900 37. اگه ما کاملا اون فیلتر رو استفاده ازش بکنیم که کپی ماشین سینا باشه. ولی خب خریدار ماشین بعضی وقتا میگه خب حالا واسه من چه فرقی میکنه آل ویل درایو باشه نباشه. خب حالا اینا حذفش میکنیم از تو فیلتر میشه یهو 64 تا ماشین. اوکی. و قیمتا ببینیم این سری از نگاه کن یهو قیمتا رفتن پایین. یعنی واسه اونایی که زیاد ارزش واسه این قائل نیستن که ماشین 4x4 باشه یهو قیمتا میره رو 30 32 33 یه دونه 29 بود 34 34 35. این قیمت ها کلا میرن پایین. ولی چیزی که میشه گفت ماشین سینا من فکر میکنم واقعا یه چیزی در حدود 35 تا فروششه. فروشش. بعد شاید بعد استفاده ببرید. ببین ما حداقل یه 2 تا هم که بخوام خرجش بکنیم 32 تا بهمون در میاد که 35 تا بفروشیم ماشینو بعد با 30 تا به نظر من بخریم که 32 تا بهمون تموم بشه 35 تا بفروشیم یه استفاده هم بتونیم روش ببریم. یعنی اون ماکسیموم امروز که ما باید به سینا بدیم واقعا 30 تاست. بالای 30 تا معامله شیرین نیست به نظر من. تو نظرت چیه؟ 30 اگه بخوای با تو ماشین بدی 2 تا هم خرجش بکنی 35 به نظرم 35 هم راحت نمیره. مثلا 34 راحت میره. امید من زیر 30 برات تمامش میکنم. میتونی؟ هدفم اینه. میارمشو 29. اوکی. تو نسی رو 29 میبندیم بیرو. اوکی بریم. اگه نتونستم ولی 30 میگیری؟ دیگه فوقش 30. بالای 30 نمیتونیم بریم واسه. بچا سینا پایین منتظره. بریم که چی؟ بریم واسه چک و چونه نهایی. خب رسیدیم به قسمت فینالی. قسمتی که دو شرکت کننده ما خریدار و فروشنده قراره که با هم چک و چونه بزنن. اصلا الان بهت بگم 33 که نمیشه. خودم در جریانی. بعد از اینکه ما الان چک کردیم. واقعا چک کردیم. اوکی. امید جان شروع کن. ببین اصلا به نظر قال قضا بکنم. من الان بهت یه آفر میدم. 27000 یورو. خب تمامش کنیم. نه واقعا نه. چند؟ تو بگو. 33
33. ببین سینا جان ما ماشین تو چک کردیم قیمت رو. خب واقعا چک کردیم. یعنی رفتیم آنلاین نگاه کردیم ماشین مشکی باشه، لیموسین باشه، آلغات یعنی ایکس درایو باشه، ام اسپورت باشه، رینگ باحال داشته باشه. همه اینا رو در نظر گرفتیم. لیموسین هم باشه. همینا که در نظر میگیریم قیمت فروش این ماشین حقیقتا تو مایه‌های 34 35 که این ماشین یعنی هستم تو بازار 34 یه دونه هست. یه 34 هست حتی مثلا یکی تو کمتر هم بایر رفته 34 تا آگهی داده که البته من هیچ وقت دنبال ارزون ترین ماشین نمیرم که مثلا بهت بگم سینا ببین اینجا یکی از 34 حالا بهش زنگ بزنم 32 هم 31 هم میفروشه. چیزی که باید در نظر بگیریم واقعا خب دستی باید به سر ماشینت بکشی. خب اینجا رو در نظر بگیر بالاخره دیگه واسه تو عادی شده. ولی خریدار بعدی اونم مثل تو که میگی من سال 2019 اومدم آلمان و اون روزی که این ماشین رو خریدم واقعا آرزوم بود، بعدی هم آرزوشه این ماشین. درسته. خب و دوست داره خب که ما لاغر هیچی رو رنگ نکنیم، یعنی واقعا کاپوت ماشین باید رنگ بشه. سپر رو من میگم سپر رو رنگ نمی‌کنیم ولی اینجاشو یکم درست می‌کنیم. سپر اوکیه. کاپوتت اوکی نیست، گلگیرم اوکی نیست. کاپوتو بعد رنگ بکنیم. چارترینگ ماشینتو باید درست بکنیم. اینا واقعا هستن. بعدش هم که بهت بگم هم با تایرای آل سیزن حال نمی‌کنن. ممنوع هم شده تو آلمان. واقعا؟ آره. ولی خب لاستیک تابستونه داری دیگه درسته؟ یا زمستون؟ لاستیک تابستونی روش بود از وقتی که ماشین رو خریدم. ماشین تابستونی بود. دیگه تمامشون کردم. نه هنوز پروفی داشت. نو هم بود. فروختی؟ 2 حلقه‌شو دارم. 2 تا دونه دارم ازش. 2 تا دیگه عقبیاش تو اتوبان داشتن میرفتن رو سرعت 30 تا ترکید. اصلا خودم باور نمیشه سرعتم کلا 30 تا بود. رینگش آسیب ندید؟ راست. بعد زنگ زدم به آداسه که بیاد ماشین اپشلپن کنه ببره با خودش. حالا ببره به اولین تعمیرگاه که براش بخوام درستش کنیم. جرثقیل. اومد جرثقیل که براش داره ببره گفت برای چی به من زنگ زدین؟ گفتم بس من باید چیکار بکنم؟ ران فلت تایر. گفت ماشین بی ام و همشون ران فلاته. تو میتونی باش تا 80 کیلومتر رانندگی بکنی تا سرعت همین 80 تا میتونی روش رانندگی بکنی. اصلا هیچ مشکلی نداشت. به تعمیرگاه بعدی 100% میرسیدی. ولی خب آدم میترسه دیگه اتفاقی نمیفته. کار خوبی کردی. شیشه جلوت هم در نظر بگیر. بالاخره دیگه داره خراب میشه. من میگم ما باید 2000 تا خرج ولی ماشین تو جمعش میکنیم. کارهای مثلا زیباییش هم یه 500 یورو میشه. یه پلیش خیلی خیلی حرفه‌ای بخوره توش تمیز بشه و اینا. ماشین اگه 34 35 که فروش بده ما بالاخره 10% باید استفاده ببریم. یعنی 3 و 500 باید استفادهمون باشه. یعنی ماشین دیگه بخواد 31 هم به پامون تموم بشه 2 تا خرج داشته باشه دیگه واقعا یعنی جدی. خب دیگه نمیخوایم سر به سرت بذاریم یا ارزونت بکنیم یا حتی ماشین مفت از دست در بیاریم. ولی اون چیزی که من بهت گفتم 2 تامون بعد یکم ناراضی باشیم از اون قیمتی که از آخر در میاد و فکر میکنم اون وقت اوکی باشه 28 و نیم. ببین چیزایی که گفت واقعا تو ویدیو هم هست. واقعا یه مدل هست 34000 تاست بعد 22000 تا هم کمتر رفته. دقیقاً همین آپشنو داره. همه چیش مثل حتی رینگش مثلا داریم میگین 2019 من خودم اون ماشین رو دیدم. فکر کنم 2020 بود. نه 2019 بود فکر کنم. من ماشین رو دیدم. آپشنی که ماشین من داره واقعا اون نداره. اوکی. اون لو آپشن رینگش همونه ام اسپورت. اون رینگش شبیه این 20 اینچ نیست. چراغ جلوش این شکلیه ولی آداپتیوش نیست. این تو خودش تو اتوبان میدونین دیگه مثلا چیز باشه رو حالت شب بذاره رو حالت اتومات خود چراغ بازی میکنه و بهتون بگم دیگه میگم خودش رانندگی میکنه تو اتوبان خودش تو خط نگه میداره برای دنده عقب گرفتن اگه بخوای مثلا به چیزی بخوری خودش ترمز میکنه کسی بپره جلوت خود میگم همه سنسورها همه آپشن روی این ماشین اصلا میگم من ارزون ترین ماشینم در نظر نمیگیرم. خب من رو هم رفتیم ولی دیگه تو مایه 34 35 قیمت فروشه. اونو که 34 آگهی داده با 31 32 هم میتونی ماشین رو از دستش در بیاری. ولی خب ما امروز واقعا ماشینت خوبه. ماشینی که خوبه نمیخوایم بگیم بده. خب یعنی واقعا حال کردم با ماشینت حال کردم با خودت خیلی آقای داستان تو خیلی دوست داشتیم 6 سال آلمانی خودت رسوندی به یه ماشین اینطوری. نظرت چیه 28 تا نیم حال قضیه رو میکنیم همین امروز هم پول میاد به حساب یعنی جوری تو بانک میذارم که همین امروز وارد میشه 28 تا نیم. من یه چیزی تو سرمه و به پول این نیاز دارم بابت اون حرکت خرید ماشین رو میتونی بگی چی برای خرید خونه است. اینو ما میخوایم سپورت کنیم و بابت اون چجوری بهتون بگم برای خرید اون خونه من باید یه پول اول پرداخت بکنم که بتونم یه وامی از بانک بگیرم. من برای اون وام نزدیک 15000 تا خودم دارم و گفتم ماشینمو ردش بکنم حالا 1000 تا 2000 تا 3000 تا از جیب خودم یه جوری جفت و جور کنم بذارم که بتونم اون خونه رو بخرم. درست 50000 تومان باید اولش پرداخت بکنم. اوکی 15 تا هم داری 15 تا دارم فقط. مد نظرم آخر بابت این قیمت 31 32 واقعا نمیتونم کمتر 31
31 32. اوکی. امید جان جوونه 6 سال اومده آلمان خونه میخواد بخره. یعنی واقعا دمت گرم. باید واقعا کمک. این واقعا آره باید چیز کنیم. تو خرید خونه واقعا دوست داریم ساپورتت کنیم. ببین کیس اینه. آره قرار بود آخرین قیمتی که من میدم آخرش 29 باشه. تهش. یعنی هست میتونم بعد ببین. من میگم بریم رو 29 نیم ولی یه خال قضیه رو بکنیم. چون که واقعا اگه بعدا من بخوای در نظر بگیری 29 نیم پول میاد به حسابت همین امروز. نخ ماشین رو میفروشی به یه نفری که معتبره، هیچ مشکل استرس دیگه هم نداری. و اینم بهت بگم که 29 نیم واقعا این ماشین اگه بخوایم بفروشیم میتونه بعد چک کنی قیمتش بالای 34 35 نمیشه فروخت. من تو چیزی نگاه کردم میتونم بهت نشون بدم الان دیاتی اونجا که کارشناسا اینا قیمت ماشینا رو چک میکنن. میگن قیمتی که بونگا باید ماشینو بخره 27654 تا سال. واقعا برام کمه. خیلی ضرر میشه. مهران تو باید جوشش بدی. من قرار بود رو 29 باشم. اوکی. خب من هیچی هم نه بازی داریم میکنیم نه چیزی الکیه ولی قرار بود 29 باشم درسته؟ امید الان اوکی 30 رو داد. یکم بیشتر؟ نه سی دیگه واقعا همینم واقعا بهتون گفتم دلیل واقعا خریدم. بعدش هم میتونم سر قرارداد خونه که نشستم دارم امضا میکنم پول حاضر شد بهشون دارم میدم. واقعا میتونم براتون بنویسم عکس بگیرم براتون بفرستم که واقعا ببینید که بابت این حرکت. ببین 30 دیگه رونده واقعا قیمت خیلی خوبیه. همین امروز 30 تا دیگه میاد تو جیب. هیچ خرجی هم نمیکنی. تو الان بهم گفتی که من اگه خرجش بکنم 31 32 میتونم راحت بدم اگه خرجش بکنم درسته؟ خب تو فرض کن الان 2000 تا خرجش کردی 32 فروخت همون 30 در میاد. اما حرفی که خودش زد درسته؟ بهتون دوباره بگم پیشنهاد فقط الان از اینجا که بری بیرو دیگه نمیخرم ماشین. به من اطمینان میکنی؟ بله. اطمینان میکنی؟ 30 تا رو اوکی میدی؟ آره؟ 30 تا دست میدی؟ بله. 30,000 تا ماشینو میخریم ازت. اوکی؟ مرسی که اطمینان کردی. ببین سینا جان تو الان میگی 6 سال آلمان. الان ما دیلو بستیم رو 30 تا درسته؟ تو الان انگیزت اینه حتی میگی خب یعنی تصمیم خیلی خوبی داری میگیری. میگی من ماشین واسه چی؟ من میخوام یه خونه بگیرم واسه آینده‌ام یه کاری بکنم. بعد اینکه 6 سال تو آلمانی داره یه خونه میخری. من این 30 تا تو چون که من دوست دارم تو ایرانی جوون هستی. من واقعا دوست دارم ساپورتت بکنم تو این کار. ممنونم. و به خاطر همین من 30 تا تو میکنم 32,000 تا. ممنونم. من امروز این ماشین رو ازت میخرم 32,000 تا. ممنونم. دیل گفتم بهت اطمینان کن. ولی پس یه مبارکه دیگه خونه رو خریدی یه شیرینی میفرستی واسمون. یادت نره شیرینی. خودم میام برای بفرستم. یه چیزی بگم من واقعا می‌خواستم رو 29 بمونم ولی دیدم ماشینش تمیزه و خودشم بچه خوبیه. نه نیتمون هم خوبه واسه خونه است. اگه چون که میگی واسه خونه گفتم میخوام برم نمیدونم مرخصی بکنم خرجش بکنم لباس بخرم کفش بخرم ساعت بخرم این کارا نمی‌کردم. ولی چون که یه ایرانی جوون هستی ولی من واقعا دوست دارم که یه کاری واسط بکنم ما این 30 تا رو می‌کنیم 32 تا چون که اطمینان کردی. بهت گفتم سینا جان لطفاً یه اطمینان به من بکن. خب من دوست داشتم اول دیلو ببندیم. دیل واسه من مهم بود خب ولی غیر از این واقعا یعنی ما از تو خوشمون اومد از ماشینت مطمئنم چون که تو هم الان با یه دل خوبی این ماشینو داری به ما میفروشی ما هم 100% از این استفاده میبریم. مهران جان من الان زنگ میزنم نمایشگاه شما میریم پیش فروشندم یان میریم نمایشگاه اصلی اتفاقا که هنوز ندیدیش فکر کنم یکم دوست داری اونورم ببینی حتما. چند تا ماشین هم نشونت میدم. یان با شما قراردادو میبنده همون لحظه حواله رو میزنه واسه سینا شماره حساب شما میرین اونور بعدا فقط تلفنی به من اوکی بده که به امید همه چی انجام شه. ای بچا مرسی میبینم امید جان قرار بود من رو 29 تا استاپش کنم ولی واقعا نتونستم. نه آخه میدونید چیه تو اون لحظه که گفت میخواد با این پول پیش پرداختی خونه رو بده من خودم طوری بودم که گفتم نه دیگه الان دیگه جاش نیست. مثلا من به احتمال زیاد یکم بیشتر به سینا فشار می آوردیم 30 تا رو همونم اوکی میکرد قبول میکرد اوکی بود ولی نه دیگه موضوع اینه که ما میخوایم یه جوون ایرانی رو کمکش بکنیم یه خونه بخره تو آلمان. ببین منم دقیقاً قبل از این بودم که مثلا دیگه واقعا نیتش خیلی اصلا نمیتونستم شونه بزنم. دلت نیومد درست ما چه بخر بفروشای بدی هستیم حالا کسی دیگه بود میگفت آقا این دست به پول این پول نیاز داره میخواد خونه بخره بیا ماشین ارزون از دستش در بیاره. من خیلی راضیم از امروز چون که ما دیل اصلیمون رو 30 تا بستیم. چیزی هم که خیلی خوش آمد به سینا گفتم اطمینان میکنی به من گفت آره گفتم بس 30 تا رو اوکی بده گفت باشه. با همین کاری که کرد منم دوست داشتم من اتفاقا یه کاری واسش بکنم و آره دیگه خیلی دوست دارم الان تا چند هفته دیگه بشنون که سینا بگه خونم اوکی شد و خونم رو خریدم. آقا امید جان دمت هم گرم و بچه‌ها شما اگه میخواید از ما و از این کانتنت حمایت کنید حتما همین الان کانال ما رو دنبال کنید. ما بریم کار اداره‌ای داری تو باید بری اون کارهای ماشین انجام بدی. اوکی خب سینا جان قراردادت هم آماده شد مبارکت باشه. ممنونم مرسی از شما ان شاءالله که خوشبخت باشی و شما از یان یکی از فروشنده‌های امید. سلام روز بخیر. روز بخیر. سلام روز بخیر. سلام روز بخیر. بچه‌ها قرارداد برای سینا جان مبلغم اینجا نوشته شده که 32000 تاست. مبارک.
فکرشو می‌کردی امروز واقعا ماشین رو بفروشی؟ آره فکرشو میکردم، مطمئن بودم، ولی با این قیمت نه. با این قیمت واقعا نه. چقدر فکر می‌کردی؟ من خودم روی 31 یا 30 دیگه بودم واقعا. قیمت آخره. ایول مبارکتون. خیلی حال دادیم. واقعا مرسی از کانالتون قربونت و برم. لطفاً سابسکرایب یادتون نره. اون لایک هم زیر فشار بدید. آقا شما خوشحال باشید ما هم خوشحالیم. دم همه شما هم گرم که تا الان ما رو دنبال کردید. بچه‌ها پولم همین الان نشست به حساب سینا جان 32000 یورو بابت BMW 530 و این تیکه سبزم که میزنی تو حسابشه. میشه یه چک بکنیم ما ببینیم. عالی مبارکم. ممنونم مرسی. قربونت برم.